ارتش قرقیزستان از شرکت در تمرین‌های مشترک اسپات در تاجیکستان دست کشید. هیئت قرقیزستان برای بررسی مسائل مرزی وارد دوشنبه شد. امامعلی رحمان در استونه در نشست سران کشورهای عضو مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا اشتراک می‌کند. بعد موشک‌زنی‌های دیروزه روسیه از امروز اوکراین انتقال برق به اروپا را قطع کرد. ارتش قرقیزستان از شرکت در تمرین‌های مشترک اسپات سرحد 2022 در تاجیکستان دست کشید. در این باره خبرگزاری 24 کیگه با تکیه به وزارت دفاع قرقیزستان خبر داده است. گفته می شود از اول وزارت دفاع نقشه شرکت در این چاره‌بینی را نداشته است. سبب‌های دیگر آورده نشده است. یادآور می شویم که در تاجیکستان مشق‌های مشترک سازمان پیمان امنیتی دست جمعی سرحد 2022 آغاز یافت. در دوره‌ای از 10 تا 21 اکتبر سال 2022 در قلمرو جمهوری تاجیکستان تمرینات مشترک سرحد 2022 با نیروهای دست جمعانه استقرار سریع منطقه آسیای مرکزی برگزار می شود. مرحله فعال تمرینات از 17 تا 21 اکتبر در تمرینگاه حرب میدان برگزار می شود. در تمرین ها کنتینگنت های نظامی کشورهای عضو منطقه آسیای مرکزی اسپات، گروه های اپراتیوی ستاد مشترک و کاتبات اسپات شرکت دارند. قرار است تعداد عمومی شرکت کنندگان تمرین ها در تاجیکستان حدود 1000 نفر و بیش از 300 واحد تجهیزات نظامی و ویژه از جمله هواپیماها، چرخبالها و هواپیماهای سرنشین را تشکیل دهد. یادآور می‌شویم که قبلا میبایست در قرقیزستان تمرین های اسپات برگزار میشد که قرقیزستان این تمرین را یک جانبه لغو کرد. هیئت قرقیزستان برای بررسی مسائل مرزی وارد دوشنبه شد. هیئت 11 نفره قرقیزستان تحت سران نماینده ویژه دیوان وزیران عاید به مسائل مرزی نظیربک باروبایف برای 3-4 روز به دوشنبه سفر کرد. در این باره خبرگزاری اکیپرس اطلاع داده نوشت که این معلومات را رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان در جلسه کمیته عاید به کارهای بین المللی ژوکورگو کنش داده است. توشیف گفته است تا روز جمعه آنها باید مسئله سرحد سلوکتا و کلوندو را حل کنند. از روی نتایج مذاکرات چاره‌های منبعد اندیشیده می‌شوند. یادآور می‌شویم که روز 25 سپتامبر تاجیکستان و قرقیزستان پروتکل خاتمه بخشیدن به مناقشه مرزی را امضا کردند. این سند را رئیس کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان سایمومین یتیموف و رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان قمچیبک توشیف امضا کردند. بعداً طرف‌ها به توافق رسیدند که فعالیت پاسگاه‌های مرزی نزاع‌برانگیز را قطع کنند. رئیس جمهور تاجیکستان امامعلی رحمان روزهای 12-13 اکتبر به استونه سفر کرده در نشست سران کشورهای عضو مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا اشتراک می‌کند. وزارت کارهای خارجه قزاقستان قید می‌کند که در نشست سران مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا 11 سران دولت، 2 نایب پرزیدنت و 5 وزیر اشتراک می‌کنند. سران روسیه، آذربایجان، عراق، ایران، قطر، قرقیزستان، فلسطین، ترکیه و ازبکستان تحت ریاست رئیس جمهور قزاقستان دیدار خواهند کرد. همچنین رئیس جمهور بلاروس الکساندر لوکاشنکو که ناظر دولتی مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا است برای مذاکرات خواهد آمد. مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا یک فروم بین المللی برای تحکیم همکاری ها می باشد که به تامین صلح، امنیت و ثبات در آسیا نگرانیده شده است. وزارت انرژی اوکراین خبر داد که از 11 اکتبر صادرات برق به اتحاد اروپا را به دلیل به اعتدال آوردن نظام انرژی کشور بعد ضربه‌های روسیه قطع می‌کند. این نهاد مسکو را به حمله‌های تروریستی و تقویت فشار انرژی به اتحاد اروپا ادار کرد. وزارت یادداشت کرده است که کیف حتی بعد قطع فعالیت نیروگاه زاپاروژیا عهدهداری‌های خود را در نزد اتحاد اروپا اجرا می‌کرد، ولی ضربه‌های روسیه در روز دوشنبه این کشور را وادار می‌کند که صادرات برق را قطع کند. چندین شهر اوکراین از جمله کیف، دنیپر، خارکوف و نیکولایف صبح روز دوشنبه مورد ضربه‌های موشکی قرار گرفتند. در نتیجه چندین کس کشته و زخمی شدند. پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی گفت همه منطقه‌های کشورش مورد حمله قرار گرفتند.